قسمت 5 گلاسنوست و انفجار اطلاعات. وقتی حقیقت آشکار شد. تصور کنید یک روز صبح در سال 1987 در یک از خیابان‌های مرکزی مسکو صفی طولانی جلوی دکه‌های روزنامه فروشی شکل گرفته. مردم شانه به شانه در سرمای صبحگاهی منتظرن تا نسخه‌ای از روزنامه موسکوفسکی کامسا مولتس را به دست بیاورند. تیتر روی جلد چیزی بود که تا چند سال پیش غیر قابل تصور به نظر می رسید. فاجعه چرنوبیل، واقعیت پنهان مانده از مردم. برای بسیاری این اولین مواجهه با حقیقتی بود که حکومت سالها پنهان کرده بود. اما این تازه آغاز راه بود. گلاسنوست، نوری در تاریکی. وقتی میخائیل گورباچف در سال 1986 از سیاست جدید خود به نام گلاسنوست شفافیت پرده برداشت، هدفش احیای اعتماد مردم به دولت بود. اون باور داشت که بدون آزادی بیان و تبادل اطلاعات امکان نجات شوروی وجود ندارد. در یک از سخنرانی‌های خودش گفت: ما دیگر نمیتوانیم با سانسور و پنهانکاری ادامه دهیم. مردم ما حق دارند حقیقت را بدانند. اما شاید اون نمیدونست که حقیقت مانند پتکی میتونه پایه‌های یک نظام رو در هم بشکنه. چرنوبیل زخمی که نمایان شد. یکی از اولین آزمون‌های گلاسنوست فاجعه چرنوبیل بود. در آوریل 1986 انفجار یکی از راکتورهای هسته‌ای در اوکراین ابرهایی از مواد رادیواکتیو را به آسمان فرستاد. حکومت ابتدا تلاش کرد حادثه را کم اهمیت جلوه دهد. اما وقتی رادیواکتیویته به کشورهای اسکاندیناوی رسید و خبر آن به رسانه‌های غربی درز کرد، دیگر چیزی برای پنهان کردن باقی نماند. آنا، مادری از کیف، میگوید: چرنوبیل خانه ما را نابود کرد. پسرم دچار بیماری شد و شوهرم دیگر نتوانست کار کند. وقتی حقیقت را فهمیدیم، احساس کردیم که حکومت ما را قربانی کرده است. گلاسنوست اجازه داد روزنامه‌ها درباره این فاجعه گزارش‌های مفصلی منتشر کنند. یکی از این گزارش‌ها نوشته خبرنگار معروف الکسی سیمونوف به جزئیاتی درباره تأخیر در واکنش مقامات و پیامدهای زیست محیطی این حادثه پرداخت. مردم برای اولین بار فهمیدند که سالها با اطلاعات ناقص و دروغ زندگی کردند. رسانه‌ها آینه‌ای برای جامعه. تا پیش از گلاسنوست، روزنامه‌ها و رسانه‌های شوروی چیزی جز ابزار تبلیغاتی حزب کمونیست نبودند. اما حالا این رسانه‌ها به آینه‌ای تمام نما از واقعیت تبدیل شدند. روزنامه موسکوفسکی که زمانی تنها اخبار رسمی و فرمایشی منتشر می‌کرد، حالا با جسارت تمام گزارش‌هایی درباره فساد، ناکارآمدی دولت و جنایات دوران استالین چاپ می‌کرد. مجله اوگونیوک نیز به سرعت به یک از محبوب ترین نشریات کشور تبدیل شد. این مجله نه تنها مقالات انتقادی چاپ می‌کرد، بلکه از عکس‌ها و تصاویر تأثیرگذار برای روایت مشکلات اجتماعی استفاده می‌کرد. یکی از معروف‌ترین گزارش‌های اوگونیوک مقاله‌ای درباره وضعیت اردوگاه‌های کار اجباری دوران استالین بود. این مقاله با جزئیاتی تکان دهنده از زندگی زندانیان مردم را شوکه کرد. سرگئی، دانشجویی از لنینگراد، میگوید: وقتی اون مقاله رو خوندیم نمیتونستیم باور کنیم که چنین چیزی تو کشور ما اتفاق افتاده. تمام آنچه که به ما یاد داده بودند یک دروغ بزرگ بود. جامعه‌ای در تب و تاب. گلاسنوست تنها باعث انتشار اطلاعات نشد، بلکه جامعه‌ای که سالها در سکوت و خفقان زندگی کرده بود به سرعت وارد دوره‌ای از شور و خشم شد. در کافه‌های مسکو و کیف مردم درباره سیاست آینده کشور بحث می‌کردند. دود سیگار بیشتر از همیشه فضا را پر کرده بود.
صدای گرم شدن بحث‌ها و گاهی فریادها از هر گوشه‌ای شنیده می‌شد. آینده کشور موضوع اصلی هر گفتگویی بود. این فضای جدید فرصت را برای ظهور جنبش‌های اعتراضی در جمهوری‌های بالتیک، قفقاز و اوکراین فراهم کرد. مردمی مناطق که حال آزادی بیان را تجربه می‌کردند، خواست‌های استقلال طلبانه خود را آشکارا بیان کردند. پیامدهای ناخواسته. اما گلاسنوست پیامدهایی داشت که گورباچف پیش بینی نکرده بود. شکاف در حزب کمونیست. اعضای سنتگرای حزب گورباچف را به خیانت متهم کردند. افزایش اعتراضات قومی و ملی‌گرایانه. در ارمنستان، لتونی و دیگر مناطق جنبش‌های استقلال طلبانه شکل گرفتند. بی‌ثباتی سیاسی. افشای فساد و ناکارآمدی اعتماد مردم به حکومت را به شدت کاهش داد. پایانی که تازه آغاز بود. گلاسنوست در ابتدا نمادی از امید و شفافیت بود، اما در نهایت به ابزاری برای فروپاشی شوروی تبدیل شد. مارینا روزنامه‌نگار در مصاحبه‌ای میگوید ما دیگر نمیتوانستیم ساکت باشیم، اما حالا میفهمم که گفتن حقیقت همیشه کافی نیست. حقیقت میتواند مانند شعله‌ای باشد که یک خانه را میسوزاند. در قسمت بعدی به پروستوریکا چگونه اقتصاد شوروی را به بحران کشان میپردازد. آیا گورباچف میتوانست در برابر مقاومت‌های داخلی دوام بیاورد؟ با ما همراه باشید.